این کتاب است انسان در جستجوی معنا و اسلام. نویسندش هم پروفسور دکتر محمدی گورماز، یک نویسنده ترکی است. در برنامه گذشته ما روی داستان رمان رفتیم. البته تا امروز هر برنامه ثبت کردیم. این کتاب 158 صفحه است، بابای مختلف داره، عناوین مختلف داره. هر عنوان را وقت آورده نخست به صورت اجمالی ذکر کرده، بعد تفصیل داده با سند از آیه قرآن کریم و احادیث پیامبر اسلام و حرفهای دیگر بزرگان اسلام. اون حرف خود را و اون چیزی را که خواسته به عنوان یک معنای، به عنوان یک ارائه، به عنوان یک حرف پیشکش کند را سند ساخته و تکمیل کرده و برای مخاطبین عزیز خود. اسلام همیشه در آرزوی این است، در صدر این است در کنار دیگران قرار بگیره و سبب شکوفایی و رشد دیگران بشه و سبب رونق گرفتن جامعه بشه، طوری که وقتی آمد جاهلیت عرب ها را از بین برد. اما خلایی است که جوانان را، آیندهشان را، فکرشان را تهدید میکنه. که برداشت نادرست از اسلام و برداشت نادرست از انسانیت، برداشت نادرست از یا خواندن برداشت‌های نادرستی که از اسلام صورت گرفت. هزار و یک شب، راز پنهان کتاب. مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی، که فرشته را ندارد و مکان آدمیت. به نام خداوند. سلام به شما بیننده برنامه 1001 شب. امیدوار هستم هر جای هستید و سلامت و صحتمند باشید. ما در این برنامه هم با یک کتاب مختلف آمدیم، یک کتاب دیگر، کتاب خوب دیگر، یا کتاب از جهان دیگر در مورد دین و در جستجوی دین. کتابی که پرداخته به موارد مهم اسلام و پرداخته به آنچه که نیازی یک جامعه، یک انسان، یک فرد، یک جوان دانسته. البته نویسنده این کتاب 1001 شب، راز پنهان کتاب. در برنامه گذشته ما روی داستان رمان رفتیم. البته تا امروز هر برنامه ثبت کردیم یا در مورد داستان کوتاه بوده، یا در مورد مجموعه های داستانی بوده و یا هم در مورد رمان. در این برنامه یک کتاب متفاوت تر به معرفی میگیم، هم متفاوت از نگاه محتوا و مفهوم و پیام و هم متفاوت از نگاه قالب بندی. یعنی کتابی است از بخش دین، در مورد دین، کتاب پژوهشی یا تحقیقی، نه کتاب داستانی و رمانی. این یک کتاب خوب است و همچنان گفتیم تا توانسته باشیم در برنامه یک تغییرات ایجاد کنیم، لااقل در یک برنامه که یک کتاب خوبی هم از دین را، در باب دین را به معرفی بگیریم، که ما و شما برویم سراغ این کتاب. چه چیزی در این کتاب گفته شده، نویسنده در پی چیست و چه حرفهای گفته شده. انسان در جستجوی معنا و اسلام، این یعنی چی؟ چگونه انسان در این قرن هنوز در جستجوی معنا میگرده، اینکه معنای زندگی را بدانه، معنای اصالت را، ثابت بودن را، درستی را و همچنان معنای اسلام را. البته معنای درست اسلام را، معنای حقیقی اسلام را، آنچه که تعبیر درست نصوص شرعی کرده یا پیامبر علیه السلام و اصحاب پیامبر، کسانی که در دین راشد و مرشدن و کسانی که حرفی دارن، صاحب حرفن، اونا چه تعریفی کردن و چه معنای از اسلام کردن، اون را بشناسید. این کتاب است انسان در جستجوی معنا و اسلام. نویسندش هم پروفسور دکتر محمدی گورماز، یک نویسنده ترکی است. در ترکیه خوانده، در قاهره هم دکترای خود را گرفته، بخشای مختلفی را در جهان اسلام پیش برده و اینستیتوت ها و مکانهای فرهنگی مهمی را در سطح جهان اسلام
پیش برده. و جالبترین قسمت این کتاب این است که آغاز این کتاب یا در مقدمه این کتاب خطاب به مردم افغانستان هم با مسلمانان هم حرفای گفته شده و طوری نوشته شده اگر یک کسی در مورد این نویسنده تحقیق نکند، نویسنده را نشناسد، نداند، احساس میکنه این نویسنده یک افغانستانی است، برای جوان افغانستان، برای افغانستان نوشته و در جستجوی معنای کامل درست از اسلام و در جستجوی فهم درست از معناست. این کتاب 158 صفحه است، بابای مختلف داره، عناوین مختلف داره. هر عنوان را وقت آورده نخست به صورت اجمالی ذکر کرده، بعد تفصیل داده با سند از آیه قرآن کریم و احادیث پیامبر اسلام و حرفهای دیگر بزرگان اسلام. اون حرف خود را و اون چیزی را که خواسته به عنوان یک معنای، به عنوان یک ارائه، به عنوان یک حرف پیشکش کننده سند ساخته و تکمیل کرده و برای مخاطبین عزیز خود داده. در انسان به جستجوی معنا در این کتاب به چند بخش پرداخته شده. در اول بحران این معنای انسان و همچنان چاره بحران معنای اسلام. نویسنده به این باور است آنچه که در این کتاب آمده میگوید در جهان امروزی یکی از انسان و انسانیت تعریف‌های غلط میشه و یکی هم از اسلام. میگوید در این دوران هر کسی انسان چیست، انسانیت چیست و چه کاری یک انسان انجام بده و چه کاری ویژگی یک انسان خوب پیدا پنداشته می شود و چه کاری ویژگی یک انسان خوب پنداشته می شود و چه کاری را ما مکلف هستیم به عنوان یک انسان انجام بدیم را میگوید. تعبیرهای مختلفی کردن و این را حتی به گمراهی بردن یا هر آنچه که از بیرون آمد، از دنیای غرب آمد، به عنوان تعریف تقسیم از انسان و انسانیت شناخته شد، در حالی که این تعریف ها شاید منافاتی داشتن با فرهنگ ها، ارزش ها و رسم و داشته های کشورهای اسلامی، افغانستان، ترکیه و ایران و بقیه کشورهای اسلامی و شاید هم هیچ گونه تضاد با فرهنگ ما نداشتن، ولی به درد این مردم سرزمین ما، مردم ما نمیخوردن با سبب قوت فرهنگ ما یا پیشبردی فرهنگی ما نمیشدن. میگوید انسان و انسانیت به تعبیری فرهنگی غربیش یا فرهنگیش در کشورهای اسلامی رواج پیدا کرده، در حالی که همین تبدیل شده به یک بحران. همینطور شناخت از اسلام همیشه میگویند همیشه نکات منفی را برداشت میکنن و اون را به اسلام میچسبانند، در حالی که چنین نکاتی در اسلام نیست. برداشت‌های مختلفی از اسلام صورت گرفته و بسیار فکر میکنن اصل اسلام همین برداشته یا آنچه که در کتابا تازه آمده یک نویسنده، یک پژوهشگر مطرح میکنه، میگوید، ابراز میدارد، فکر میشه این آنچه است که اسلام گفته، خداوند گفته، قرآن گفته. میگه نه، این خودش یک بحرانه و تبدیل کرده جامعه اسلامی را به یک بحران. حتی سبب این شده دیگران وقتی در مورد اسلام فکر میکنن به یک چالش بر بخورم. چون معنای غلطی از انسانیت شده. آن تعریفی را که خداوند، قرآن و کتاب‌های اسلامی و نصوص شرعی اسلامی از انسان و انسانیت دارن، از اسلام دارن، دیگران ندارن یا برای دیگران شکل منفیش ساخته و بافته و تقدیم شده که این خودش ایجاد کننده یک بحرانی است در جهان امروز، جهان معاصر، جایی که ما زندگی میکنیم. نویسنده در این کتاب به این باور است یا کتاب دنبال این است که یک معنای درستی از انسانیت مطرح کنه. میگوید هر آن کاری که به نفع مردم است، به نفع آزادی است، به نفع کشور است، اون در واقع کاری است که خداوند خواسته و اسلام هم خواسته. اسلام همیشه در آرزوی این است، در صدد این است در کنار دیگران قرار بگیره و سبب شکوفایی و رشد دیگران بشه و سبب رونق گرفتن جامعه بشه، طوری که وقتی آمد جاهلیت عرب ها را از بین بود، اون بدودمانی و جنگ و کشمکش و اون کارهای خرد و جهالتی که میشد همگیش از دود از میان برداشت و روشنی را پخش کرد، به عنوان چراغ عمل کرد. میگه همیشه اسلام همین چیز را میخواید و همین تعبیر درستی از اسلام است و اسلام هم دینی عدالت، برابری، همیشه در مقابل همه کسان، همه بشر واکنشی دارد که طوری که عدالت را برابر در نظر میگیره. اگر آن تعبیری از اسلام می شود که در آن عدالت نیست، انسانان نسبت یکی بر دیگر ترجیح دارند، که اون برداشت مفسرین، آدمای دیگر، پژوهشگران است که نمی شود ما بگوییم این عیبی است در اسلام. نه،
نویسنده کاملا این موضوع را رد میکنه. یک مسئله که بیشتر در این کتاب برجسته شدم مسئله این است که ادعا می شود در سالهای پسین بیشتر جوانان از دین دور می شوند، فرار می کنند از دین و دینداری و مذهبگرایی. نویسنده کسی است که سفر کرده به کشورهای مختلف اسلامی و غربی و اروپایی. میگوید این موضوع کاملا رده، درست نیست. من شاهد این هستم همیشه مردم به دنبال جستجوی معنای درست انسانیت و درست اسلام و دینداری هستند. هیچ کسی فرار از این نمیگیره، بلکه برعکس همگی وقتی در خلا قرار میگیرند، در یک تنگ ناو بنبست قرار میگیرند و سوی اسلام میآیند و سعی میکنن اسلام را یا دین دیگر را پناهگاه خود قرار بدن و دلخوشی برای خود که اون غم و غصه و حرفی که از وجودشان میبراید را دور بریزن و یک پناهگاه احساس کنن که همیشه انسان ها در جستجوی پناهگاه برای خود هستند که بهترین پناهگاه دین را میدونن. میگه این هم در اروپا، هم در دیگر کشورهای غربی و هم در کشورهای اسلامی شرق و جهان سوم بیشتر رواجه و بیشتر مردم به دین میره و این تعبیری میشود که مردم از دین فرار میکنن تعبیر غلطی است. تعبیری است که خلاف آمارها، پژوهش‌های انجام شده و خلاف ما که میگوید سفر کردیم و دیدیم و خلاف آنچه که رسانه‌های غربی تبلیغ میکنن. اما خلایی است که جوانان را، آیندهشان را، فکرشان را تهدید میکنه. یکی برداشت نادرست از اسلام و برداشت نادرست از انسانیت، برداشت نادرست از یا خواندن برداشت‌های نادرستی که از اسلام صورت گرفته. میگوید دانشمندا، پژوهشگرا، دعوتگرای اسلامی بسیارش بدون اینکه معنای اسلام را درست بفهمند یا کسانی که ضد اسلام کار میکنن بدون اینکه از اسلام تعبیری درست داشته باشند یا تعبیری درست اسلام را بگیرن، میرن حرفای پراکندی برای دیگران تقدیم میکنن که اونها وقت این حرفا را میبینن نوی از دین دور میشوند و نوی احساس میکنن در این دین هم نمیتوانند جای خود را پیدا کنند و این دین هم نمیتواند برشان پناهگاه شود، که این یک خلایی است در عصر امروزی به وجود آمده که این هم یک نوع حرکتی تهاجمی است که به تعبیر دیگر تهاجم فکری است بالای اسلام، بالای کشورهای اسلامی صورت گرفته که معمولا ریشه این تهاجم به غرب برمیگردد، آنجایی که بیشتر پاپ ها و دیگر کسان ضد اسلام ابراز نظر میکنند و عقیده از خود به جا میگذارند یا رشد میدن یا پرورش میدن که نوع اسلام را برای دیگران بد معرفی کنند و اون تعبیر و برداشت‌های دیگران که از اسلام دارند برداشت‌هایی که شاید مخالف و نصوص اسلامی باشد، مخالف با برداشت پیامبر و خداوند آیه قرآن کریم را بر دیگران تقدیم میکنند تا سبب شود دیگران نوعی از دین دور برن و فرار بکنن و تعبیر منفی از اسلام بگیرن و اون آرزویی را داشتن که اسلام پناهگاه از اون آرزو هم دست بکشن، در حالی که اگر معنای درست انسانیت، معنای درست قرآن و حرفای درست قرآن، برداشت درست قرآن برای دیگران به شکل خوب و قشنگ و زیبا مطرح بشه، بیان بشه، اونا هیچگاهی مرتکب این عمل نمیشن از دین دوری بکنن. یک مسئله دیگری که در این کتاب بیشتر مورد تمرکز و کنکاش قرار گرفته و واکاوی مسئله این است که برخی امورات یک جوان لازم است آنها را انجام بده تا هم زندگی خوب داشته باشد، تا هم جامعه در امن و سلامت باشه و هم روان جمعی دیگران آسیب نبینه. این مسئله است که میگوید یکی میثاق شهادت و میثاق امانت و میثاق رسالت. از رسالت هر انسان همین است که ارزش و فرهنگ ها، هنر را ترویج بده برای دیگران و بسازد، ببافد، کشف کند و کارهای بسیار خوب بکند برای زیبایی جهان، زیبا ساختن افکار مختلف و برای اینکه هم بازوی جوانان یک جامعه قرار بگیرد. و رسالت است که باید هر کس رسالت خود را انجام بده که اون چیزی که اسلام امر کرده، خداوند امر کرده، آنچه که به نفع کشورش است، به نفع جهان، به نفع دیگران است، به نفع انسان‌های دیگر است. و مسئله که امانتداری است که یکی از مهمترین مسائل و دغدغه است. وقتی برای انسان امانت داده میشه، امانت را شبیه مال خود نگاه بدارد تا تلف نشه و تا دیگران این امانت را مورد استفاده بد قرار ندن و خودش هم این کار هیچگاه نکند. و مسئله دیگری در این کتاب بیشتر برجسته شده، مسئله این است که دنیا را ما تبدیل کنیم به ابزار کار و از دنیا، از مافیای دنیا استفاده کنیم و یک کشتزار بسازیم دنیا را برای رسیدن به اهداف، برای ساختن جهان خود، برای ساختن
و دفاع از دین و اندیشه های درستی که میتواند هدایتگری بشر به سوی یک نوری باشه، به سوی یک شکوفایی باشه. از اینا بعد دیگر این است که ما این دنیا را ابزار برای ساختن قرار بدیم و یک پناهگاهی و آخرت را به عنوان یک پناهگاه و مرجع آخری و نهایی هم ببینیم. اگر ما تمام هم غم دنیا باشد از آخرت کاملا ببریم، اینجا است که ما با افسردگی با بعضی مسائل دیگر مواجه میشیم. چرا وقتی یک انسانی به یک پناهگاهی ارزش نده، با یک پناهگاه قائل نباشد که همان آخرت است، میتواند در زندگی خلاهای زیادی به سراغش بیاید، میتواند غصه ببیند، درد ببیند، بی‌پناهی ببیند و آنقدر خود را تنها و گرفته احساس بکند که امروز آمارهای مختلف را میخوانیم، وقتی پژوهش‌های مختلف را میخوانیم در جهان غرب بیشتر مردم، کسانی که در غربت زندگی میکنند، با این پدیده ها مواجه هستند. این میگوید شبیه تعبیر قرآن کریم الدنیا مزرعة الاخره، دنیا کشتزاری است برای آخرت، که میگوید انسان، یک جوان مسلمان هم کاری بکند برای دنیای خود بسازد، بافد، در زمین ادبیات کار کند، زمین فرهنگ، زمین اقتصاد، زمین سیاست، برای ترویج سیاست اسلامی، برای بهتر ساختن کشور خودش، برای منافع خودش و برای تعریف هویت خودش، و هم کار دیگری بکند که همان کاری است که خداوند امر کرده که به نفعش میخوره، به نفع آخرتش میخوره و کاری است که سبب میشود نجات پیدا کند از آتش و از اون اعمال بدی که در راهش در صورت انجام این کارا قرار میگیره. در فصل دوم این کتاب چند مورد برجسته شده و نویسنده با تاکید با این موارد گفته یک انسان میتواند راه درست را پیدا کنه. میگه یک نقشه را برای جستجوی حقیقت برای خود بسازد و یک نقاشی کند، یک راهی را تا به آن را برود و حقیقت را پیدا کند، چند را بسازد و بهترین راه را انتخاب کند و با منطق خود و عقل خود ببیند کدام را بهتره و اون را انجام بده. و دوم میتواند این مرد کسانی که در جهان اسلام دینوان الگو مطرح هستند و کسانی هم که از دیگر جهان آمدن، از دیگر ادیان آمدن وارد اسلام شدن، زندگی نامه اونا را بخواند و بیشتر پند بگیرد، بیشتر در مورد اسلام بداند تا اینکه گرایش‌های غیر اسلامی از اطرافش دور بشود. و بیشتر میگه جوان امروزی تلاش بکند خداوند را بشناسد به تعبیری درست و امروزی تر، یک تعبیری که اسلام از خداوند کرده، از قرآن از خداوند کرده، اون بهترین تعبیر درست است. ولی بررسی‌های مختلفی که صورت گرفته گاهن سبب می شود یک فرد گم باشه، راه خود را گم کنه و درست نداند چی چیز درسته و چی چیز درست نیست. این میگه باید تحقیق کنه، با اثر تحقیق راه درست را پیدا کند و برای به سراغ قرآن، آیات خداوند که در آنجا میتواند به صورت تأمل کردن، سعی کردن پیدا بکند حقیقت چیست، خداوند کیست و چیست. و مسئله دیگری که بیشتر برجسته شده در این کتاب میگوید یک انسان اگر میخواد بیشتر با آرامش روحی برسد، بیشتر احساس بکنه در زندگیش امن در آرامش است که مهمترین دغدغه انسان امروزی هم داشتن امنیت و آرامش است، باید تزکیه نفس داشته باشد. برخی کارهایی است که انجام بده، همون عمل صالح انجام بده، معرفت خداوند هست و مسائل دیگر، تا تزکیه نفس به سراغش بیاید و یک حلقه به خود بسازد و کارهایی را که بکند به عنوان ثواب مطرح است و کارهایی را بکند که بتواند دستگیری از این برش بسازد مرتکب کارهای بد نشود، کارهای سیاه نشود و عمل صالح را انجام بده که همچنان رابطهش با خداوند بیشتر خوب بسازد، با نوعی که وقتی آیه خدا را میخواند احساس بکند که یک زندگی زیبا دارد، در یک آرامش و امنیت هست که خداوند میگوید از رگ گردن کرده من و بشر نزدیک هستم. همین احساس باید به سراغش بیاید که این خوبترین مرحله است که میان انسان و میان خداوند یک رابطه ایجاد می شود. و کار دیگر این که رابطهش با بقیه انسان ها خوب نگاه کند. وقتی انسان با انسان دیگر رابطه داشته باشد، این رابطه به شکلی درستش پیش برود، یک آرامشی هم در جامعه حاکم میشه، هم در درون فرد، و هم میتواند یکی از دیگر استفاده کند برای خلقت کارهایی که باید انجام بده و برای پیشبردی کارهای زیادتر. و یکی از مواردی که اسلام همیشه بر آن امر کرده داشتن رابطه خوب با دیگران است. در این کتاب بیشتر این موضوع موردی کنکاش قرار گرفته و در این موضوع صحبت شده به عنوان راهکاری برای آوردن آرامش به جامعه، به انسان هم
ذکر شده و زیادی از این موارد باید گفتن پیروی کنن. یک مسئله را که بیشتر روش کار کرده قول طیب است، گفتن سخن خوب. نویسنده کتاب با این باور است انسان ها اگر همه جا سخن خوب بگن، همین سخن خوب هم بالای زندگی خودشان تاثیر مثبت میگذاره، هم بالای زندگی دیگران و هم سبب می شود دیگران هم همیشه قول طیب بگن، قول راستین بگن، قول درست‌تر بگن، قول طاهر بگن، سخنان خوب بگن، دیگران را دعوت بکنن کار خوب انجام بدن و در خانواده هم که باشه این کار به نهایت قشنگ در اجتماع، در فضای فرهنگی اکادمیک که گفتن سخن خوب هم به فرد نفع داره، هم به اجتماع، هم در آوردن آرامش نسبی در اجتماع. و تکی نویسنده هم به گفتن قولی خوب است. بعضی معنایی میگوید در معاصر گمراه کننده است، تعبیر از حجاب و تعبیر از دینداری و تعبیر از رابطه دین اسلام با ادیان دیگر باید این را به شکل روشن در نظر بگیره و برداشت‌های روشنش را ارائه بده. من بیشتر محتوا این کتاب را افشا نمی‌کنم. شما می‌توانید تعبیرهای نوی که از حجاب صورت گرفته، از دینداری صورت گرفته، از رابطه اسلام و ادیان دیگر و اینکه انسان امروز چگونه انسانی باشد، چگونه پیوندی با دین داشته باشد، در این کتاب، در این رساله بیشتر مورد توجه است. و یک موضوع جالب و برجسته دیگر همین مسئله حجاب، فلسفه حجاب است که در این کتاب به شکل نو و مدیر نظریات و حرفای هم دانشمندان معاصر آمده و هم یک رجوع خوبی به ادیان دیگر صورت گرفته که یک تعبیر دیگری از حجاب داره، از این مسائل دارد. شما می توانید این کتاب را بخوانید. جالبترین مسئله دیگری که این کتاب بر او چیز کرده، اشاره کرده، مسئله زیبایی شناختی میگوید انسان ها تلاش بکنن زیبایی را خداوند برشان داده از آن استفاده کنن و تلاش بکنن پاک باشن، خود را زیباتر بسازن و هر جا که میرن، هر کاری انجام میدن، چون خداوند زیبایی را دوست دارد. اگر انسان زیبا بود دیگران اون را دیده خود را زیباتر میسازن و خود میرسن که این سبب میشود یک زیبایی در جامعه حاکم بشه و یک حالت خوب بشه که داشتن و آوردن چنین حالت خوب در این زندگی میتواند اجر حساب شود برای خود فرد. یک مسئله است که بیشتر در این کتاب چرخیده، مسئله است جنگ‌ها و کشمکش‌های تمدن امروزی و فضای مجازی است. نویسنده به این باور است اگر یک انسان می‌خواهد درست‌تر از جوامع دیگر آگاه شود، از اخبار، از مسائل روز به شبکه‌های اجتماعی اهمیت بده، به آن توجه کنه و در کنار تلاش بکند این شبکه‌ها یک حاله گمراه کننده برایش به میان نبیاید، این شبکه‌ها ذهنش را کنترل نکند، چون اکثرا تهاجم‌های فکری، حتی عقیدتی، تهاجم‌های سیاسی، مذهبی از طریق فضای مجازی، فیسبوک، اینستا، یوتیوب و این مسائل صورت میگیره و بیشتر هم از طریق رسانه‌ها. البته این کاری است که در عصر مدرن صورت میگیره، در معاصر صورت میگیره، ولی میگه فرد باید تلاش بکند بلکه خودش فضای مجازی را شبیه کتابخانه برای خود ببینه و برای خود بسازه و از اینجا برای روشن ساختن آنچه که برش ناروشن است استفاده کند. انسان در جستجوی معنا و اسلام یکی از جالبترین کتابایی است که من در روزهای پسین خواندم و توصیه میکنم این کتاب خوانده شود. البته یادآور شوم این کتاب با اون گونه بی نهایت عمیق و جدی وارد این موضوع نشده، ولی آنچه که در لب و لای متن و سطر آمده بسیار جالب و بسیار مفید است برای انسان که یک تعبیر درستری اسلام را بکاوه و تعبیر درستر از انسانیت، از معنا داشته باشه و شناخت از انسان‌های دیگر و چگونه کاری که انجام بده بتواند در پیش دیگران یک مخلوق، یک انسانی فرهیخته وانمود بشه و دیگران برش ارزش بدن، چگونه پیوندی با دیگران را داشته باشه و حفظ کنه و ادامه بده و چگونه یک از صفحات اجتماعی، از فضای اجتماعی استفاده کنه و چگونه این استفاده برش مؤثر و درست‌تر باشه. همچنان چه کاری را باید یک انسان انجام بده که کاری متفاوت حساب بشه و فلسفه حجاب هم یک بحث بسیار جالب است که لازم است این خوانده بشه و دیدگاه این نویسنده هم دیدگاه بسیار جالب است. در برخی موارد دیدگاه بسیار رادیکال دارد و برخی هم دیدگاه روشن‌تر و روشنفکرانه تر که وقتی از اول تا آخر این کتاب را میخوانید در عناوین مختلف، مسائل مختلف، دیدگاه نوی را شما شاهد میباشین که این دیدگاه را قبلا برخی نویسندگان شاید ابراز کردن، نخوانده باشیم و شاید هم نکرده باشن، ولی این نویسنده در کنار آوردن دیدگاه دیگران مثلا در حجاب، در استفاده از صفات مجازی، در مسائل دینداری، تزکیه نفس، اعمال، ثواب، آخرت و دنیا و همچنان حرفای بینهایت
زیبایی دارد. حرفای امروزی تر میشه بگیم. این کتاب را اگر شما بخوانید میتواند شما را در این را انسان در جستجوی معنا و اسلام بیشتر کمک کند. من پیشنهاد میکنم برای اینکه در این مورد هم ما شما کتاب بخوانیم و کتاب خوبی خوانده باشیم. این کتاب دکتر محمد گورماز نوشته ترکی را داشته باشید و از آن استفاده کنید. خیلی خوشحال هستم تا این لحظه با ما بودید و تا اینجا این برنامه را گوش کردید، ادامه دادید با ما و یاری کردید. اینکه یک برنامه متفاوت بود، معرفی کتاب متفاوت بود، نه کتابی داستانی و رمانی و همچنان معرفی یکی از کتاب‌های خوبی بود در جهان خودش. امیدوارم از این برنامه هم خسته نشده باشید. برای دیدن برنامه‌های بعدی 1001 شب دیگر برنامه ما فراز را دنبال نمایید. برنامه دیگر، خدا حافظ.